سلام شف جانان. مرینیت فیله اسپایسی واسه سوخاری. ترکیب ادویه ها رو به آب اضافه کنید. ادویه ها رو داخل کپشن واسه تون نوشتم. واسه حمایت کامنت بذارید، نظرتون رو بگید. ادویه ها رو با آب خوب مخلوط کنید که به این صورت به شکل گل در بیاد. ترکیب ادویه و آب رو به فیله اضافه کنید و شروع کنید به مخلوط کردن تا اینکه یک دست بشن، یا به اصطلاح ادویه رو فیله مرغ بشینه. این کار رو با آرومی انجام بدید که فیله ها له نشن. 24 ساعت بذارید داخل یخچال، استراحت بدید. اینم از نتیجه کار و تمام.